میخوام تو باغچه اسفناج بکارم. اسفناج سرشار از ویتامینه و تو خیلی از غذاها میتونید استفاده کنید. خاک و زیر رو میکنم که نرم بشه. بعد چند تا ردیف درست میکنم که بعضی اسفناجا رو بکارم. عمق خاک بین 5 تا 7 سانت باشه کافیه. روی خاک بذر اسفناج رو میپاشم. بذر رو کم نپاشید چون امکان داره بعضی از بذرها در نیان. بعد اینکه بذر رو کاشتم روشون رو آبیاری میکنم که قشنگ به خاک بچسبه و یه جا گوله نشه. بعدش روش رو دوباره با خاک میپوشونم. بازم روی خاک رو آبیاری میکنم. چندین بار بعد این ردیفا رو آبیاری کنین تا خاک کامل گل بشه و رطوبت داشته باشه که جوونه بزنه. بین ردیفا رو کوره دامی پوسیده بریزی که رطوبت رو بهتر نگه داره و رشد گیاه بیشتر شه.